اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا. اللهم احشره مع من كان يتولاه مع محمد وآل محمد، وأبعده عمن كان يتبرأ منه. اللهم إنه كان وليا مرشدا وكان من الذين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون في الله لومة لائم، وكان سلما لمن سالم الحق وحربا لمن حارب الحق، وكان وليا لمن والى الحق وعدوا لمن عاد الحق. اللهم تقبله جميع ذلك منه بفضلك بأفضل قبولك. اللهم اجعله عندك في أعلى عليين واخلف على أهله في الغابرين، وارحمه وإيانا برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. الله أكبر. میدونید این مردک قمارباز به قول حاج قاسم رضوان الله علیه چرا دوباره خشم شیطانیش دو شبه شروع شده؟ اصلا ریشش رو تو تنگه هرمز دنبالش نگردید. ریشش توی اون خیزش و رستاخیز مردم در مصلی تهران بود. ریشه عصبانیتش در تشییع تهران بود. ریشه عصبانیت و خشم شیطانیش در قیام قم بود. ریشش در تجدید بیعت مردم با شرافت و کرامت و نجابت و بصیرت عراق با امام امت بود. و حالا ما میخوایم بهش اعلام بکنیم این بار درست فهمیدی، اعلام کردی که دارن منو تهدید میکنن به کشته شدن. اتفاقا این بار درست فهمیدی که از ساعتهای پایانی مراسم، ساعتهای پایانی وداع ما با امام شهیدمون به تو مخابره میشه. ما همه منتقم خون آقای شهیدمون هستیم. ای پسر فاطمه منتقم شماییم. و اون حرف دیگه ملت ایران تو این کمتر از یه هفته‌ای که آیین ودا شروع شده و تشییع، خواهش میکنم خواهران من هر جایی که هستند، حرف ما یک کلام، برادرانم انتقام. خواهران ارجمند ما، حرف ما یک کلام، برادران انتقام.